درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک موتیف مربع سه‌بعدی، یک کار بسیار زیبا. یه خورده با موتیفایی که تا حالا بافتیم متفاوت بوده. این کار بسیار زیبایی هستش، بسیار مناسب برای پتوی نوزاد، پتو، شال مبلی، رو تختی یا کوسن هست این کار. دوستان این کار رو من الان هر یه دونه این موتیف 20 سانتی متر شده، ولی شما میتونید، این از اون کارهایی هستش که میتونید همون یه دونه موتیف رو هر چقدر که دوست داشته باشید امتداد بدید، مثلا به اندازه یک کوسن 40 سانتی یا به اندازه شال مبلی رو تختی، هر چقدر دوست داری اون رو ادامه بدی و یک کار باشه. یا اینکه نه، میتونی مثل من برای بافت کوسن یا حالا هر چیز دیگه ای اون رو به موتیف های کوچیک‌تر، اندازه موتیف های کوچیک‌تر ببافی و در نهایت اونها رو به هم وصلش کنی و اون چیزی رو که میخوای در آخر داشته باشی. یک کار سه‌بعدی و بسیار زیبایی هستش. همینطور که میبینید من 1 2 3 4 رنگ استفاده کردم که تکرار شده، ولی توی این یک رنگ اضافه تر هم داشتم. رنگ بندی کاملا سلیقه‌ای، ولی یه نکته‌ای که توی انتخاب رنگ ها هستش، رج اول و رج دوم کلا با یک رنگ بافته میشه و قطع میشه، ولی رج سوم، چهارم باید با یک، یعنی هر دو رجش باید با یک رنگ بافته بشه و بعدش قطعش کنید حالا بخواید رنگتون رو عوض کنید. و دیگه همین دیگه. من این رو با کانوا آکریل تاب ایرانی بافتم و قلاب شماره 3. دیگه هر نخی که استفاده کردید متناسب با اون قلابتون رو هم انتخاب کنید. مرسی که با من همراه هستید. این ویدیو رو از دست ندید، بسیار کار زیبایی هست. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که لایک کنی و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشی. بافتمون رو شروع میکنیم با رنگ آبی کمرنگ. میام یک گره میزنم سر قلابم و 4 تا زنجیره، 1 2 3 و 4 بست میزنم به اولین پایه زنجیرم. یک حلقه اینجا درست میکنم. 1 2 3 4 و 5 زنجیره میزنم. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، میام درون حلقه ای که الان اینجا ایجاد کردم با 4 تا پایه دوبل نیمه، یعنی مرحله آخرش رو نگه میدارم. میام یک پایه ادغام میبافم، 1 2 مرحلهش رو میبافم، 2 3 و دوبل 4. به این صورت در آخر همه رو با هم یکی میکنم. 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5. میام درون همین حلقم یک پایه بست میزنم. این رو باید تکرار کنم. 1 2 3 4 5 زنجیره، دوباره با 4 تا پایه دوبل نیمه درون این حلقه ای که درست کردم ابتدایی بافتم، یک پایه ادغام میبافم. این دومین دوبلم و سومی و در نهایت دوبل 4. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیر میزنم. میام درون همین فضا دوباره یک پایه بست میزنم. 5 تا زنجیر، 1 2 3 4 و 5 و تکرارش میکنم. دوباره دیگه این بافت رو باید تکرار کنم، یعنی درون حلقمون باید 4 تا پایه ادغامی داشته باشم که قبلش یه 5 تا زنجیره دارم، بعدش هم همینطور و با پایه بست در اون حلقه اون رو اتصال میدم. به این صورت ادغام میکنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره که ثابت هست زنجیره هام، درون حلقه یک پایه بست. یک بار دیگه هم اینجا اون رو تکرارش میکنم.
به این صورت چهارمی‌ام که بافتم 5 تا زنجیرم رو زدم، میام دوباره درون حلقم با یک پایه بست کارم رو اتصال میدم و نخ رو هم بکشم، یک زنجیره اینجا میزنم، میام نخم رو قطعش میکنم و با رنگ بعدی کارم رو ادامه میدم. بعد شروع رج دوم با رنگ بعدی یه گره میزنم سر قلابم، بافتم رو شروع میکنم، میام درون این حلقه ابتدایی بافتم وارد میشم و نخ میگیرم میارم بیرون و 3 تا یک بست میزنم، محکمش میکنم به این صورت و 2 تا زنجیره میزنم. خب و این زنجیره رو رها میکنم، پای دوبل اولم رو رها میکنم، میام روی این پایه. ببینید پایه میشه که گندمیش بزرگتر هست و بهتر دیده میشه. خب معمولا میفته روی دوبل دوم. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، میام درون این، پس ببینید کجاست، 5 تا زنجیره رو رها کردم، دوبل اول رها، روی دوبل دوم گندمیش رو گرفتم و میام اینجا شروع به بافت پایه دوبل میکنم. 1 12 تا پایه دوبل میبافم، 2 همینجا، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. یه دور بشمارم، 2 4 6 8 10 12. بله 12 تا پای دوبلم رو که بافتم 1 2 زنجیره میزنم، میام همین قسمت ابتدای بافتم یک پایه کوتاه میبافم و 2 تا زنجیره میزنم. اون ابتدای بافت رو یادم رفت بهتون بگم، اون زنجیره اول میشد جزء پایه کوتاه حساب میشه و این بافت رو تکرار میکنم. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، زنجیره رها میشه، پایه دوبل اول رها میشه، روی پایه دوبل دوم گندم میشه. همونطوری گفتم گندم میشه. حالا اگه برای شما گندمی سومی واضح تر دیده میشه یا اولی روی عمره، ولی قاعدتا روی دوبل دوم هستش. میام تکرار میکنم بافتم رو، 12 تا پای دوبل هم دوباره اینجا میبافم و این رج رو به این روش ادامه میدم. پس 12 تا دوبل، یه دور با هم بشماریم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا پای دوبل که زدم 2 تا زنجیره میزنم، میام توی ابتدای بافتم این حلقم رو قلاب رو وارد میکنم، یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه اینجا میبافم و 2 تا زنجیره میزنم، میام روی گلبرگ بعدی، زنجیره ها رها، دوبل اول رها، روی دوبل دوم اون رو میگیرم و شروع به باف میکنم. 12 تا پای دوبل اینجا میبافم و به همین روش اون رو کاملش میکنم. به این صورت من رج رو به اتمام رسوندم. 2 تا زنجیره آخرم رو میزنم، میام درون فضای اولیه بافتم یک پایه بست میزنم و یک زنجیره، نخم رو قطع میکنم. همونجوری که گفتم رج اول و دوم در پایان رجش میایم نخمون رو قطعش میکنیم. به این صورت این میشه شکل بافتم در پایان رج دوم. برای شروع رج سوم با رنگ بعدی کارمون رو شروع میکنیم. یکی از این دسته ها رو فرق نمیکنه، یکیشو انتخاب میکنیم. ببینید میایم 4 تا پایه رو جدا میکنیم، 1 2 3 4. این 4 تا پایه رها میشه در فضای پایه پنجم، یعنی پایه پنجم گندمیش رو نمیگیرم، میام توی فضای قبلش قلابم رو
به این صورت وارد میکنم و 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5 و میام 2 بار نخ سر قلابم میگیرم. میخوام پای دوبل نیمه برجسته از زیر ببافم و باهاش یه پای کلستر ببافم. به این صورت که ببینید همین فضا که الان زنجیره ها رو زدم همین پایه. خب میشه پای 5. قلاب رو به این صورت وارد میکنم، به پشت میبرم، یک پای دوبل نیمه یعنی مرحله آخرش رو نگه میدارم. دوباره پای بعدی به همون صورت یک پای دوبل نیمه، این 2 پای بعد یک پای دوبل نیمه، 3 پای بعد یک پای دوبل نیمه دیگه. ببینید 4 تا پای دوبل نیمه دارم و به اضافه 5 تا زنجیرم. اینا رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. حالا از این طرف ببینید این پای دوبلی رو که بافتیم، پای دوبل آخر رو که بافتیم، توی همون فضای کنارش میام یک پایه بست میزنم. حالا این قسمت میشه گوشه بافت من. اینجا رو نشاندارش کنیم توی ابتدای رنج. میام قبل از اینکه ادامه بافت رو برم به اولین پای ادغامیم یک مارکر میدم که در ادامه دچار مشکل نشم. خب یک بار دیگه پس 5 تا زنجیره که زدم میام روی این 4 تا پای دوبل دوباره هر کدوم یک دوبل نیمه میبافم. 1 به صورت برجسته از زیر، 2 3 و 4. اینجا همه رو با هم یکی نمی کنم. میام روی دسته بعدی 4 تا دوبل اول رو دوباره میگیرم، هر کدوم رو به صورت برجسته از زیر یک پای دوبل میبافم. یعنی روی هم باید 8 تا پای دوبل برجسته از زیر ببافیم. 4 تا توی دسته اول، 4 تا توی دسته دوم، این 3 و این هم 4میش. خب به این صورت الان ببینید چند تا نخ دارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا نخ سر قلاب دارم. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میام توی فضای بعد از پای دوبل نیمه آخرم یک پایه بست میزنم. این میشه شکل بافتمون و تکرار کنم. یعنی 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. دور 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه دوبل نیمه، 1 2 3 و 4. همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میام توی فضای بعدی قبل از پای دوبل بعدی یک پایه بست. دوباره این پایه رو ادغامی رو هم با یک مارکر نشاندارش میکنم. 1 2 3 4 5 زنجیره و بافتی رو که اینجا این ادغامی که اینجا رفتیم رو میام دوباره یک بار دیگه تکرار میکنم. بهتر ببینید دور 4 تا پایه میمونه دیگه. 4 تا پایه این دسته، 4 تا پایه این دسته، همه رو میگیریم ادغام میکنیم. از اولی شروع میکنم. 1 از اولی منظورم این نگفته ها. 2 دوبل نیمه برجسته از زیر میبافم. 3 4 میام دسته بعدی روی 4 تای اولیش بافت رو تکرار میکنم. پس شد 5 6
7 و 8. به این صورت دوباره همه رو با هم یکی میکنم، یک کلستر میبافم، 1 2 باز میخوام 2 3 4 5 تا زنجیره تو فضای بعدی، یک پایه بست، 1 2 3 4 5 تا زنجیره و به همین روش تکرار میکنم. 2 تا گوشش رو الان بافتم، میام اینجا روی 4 تا پایه بعدی یک ادغام، از اینجا به بعد تا روی 4 تا پایه بعدی یک ادغام و به همین روش 2 تا گوشه دیگر رو هم کامل کنیم. خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، 5 تا زنجیرم رو هم زدم، میام بست میزنم درون اولین پایه زنجیره‌ای که بافته بودیم. به این صورت نخم رو همونطور که گفتم قطع نمی کنم، با همین رنگ ادامه بدم. میام ابتدا 2 تا زنجیره میزنم، حالا مارکرم رو در میارم، الگویی رو که از این به بعد میریم هر دو رج تکرار میکنیم، یعنی یکی این رج و رجی رو که الان میبافیم باید همش تکرار بشه. و 2 بار نخ سر قلاب میام روی ادغامی که بافتم، ببینید گندمیش مشخصه، گندمیش رو میگیرم و شروع به بافت پایه دوبل میکنم. 12 تا دوبل اینجا میبافم، 1 2 شماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا رو که بافتیم 2 تا زنجیره میزنیم. میام روی این پایه بستی که تو رج قبل داشتم، روی خود پایه بست، نمیخوام توی فضای آبی رنگم برم. خب به این صورت یک پایه بست میزنم، 1 2 زنجیره میزنم. حالا میام 2 بار نخ سر قلاب روی پایه ادغامی که بافتم 8 تا پایه بلند هم اینجا میبافم، 1 2 3 پایه دوبل، عذر میخوام، 8 تا پایه دوبل، 4 اشتباهی گفتم بلند، 5 6 7 و 8 2 4 6 8 1 2 زنجیره میزنم. دوباره میام مارکر رو در میارم و بافتم رو تکرار میکنم روی پایه ادغامم، 2 بار نخ سر قلاب رو پایه ادغام. هم میتونید درون خودش این فضا ببافید یا اینکه نه روی خود گندمی، هر جایی که براتون بزرگتره و راحت تر میتونید بافت بزنید. به این صورت ادامه میدم، میام 12 تا پایه دوبل هم اینجا میبافم. به این صورت 12 تا پایه دوبل هم که اینجا بافتم، 1 2 زنجیره میزنم، میام روی این پایه بستم، رو خود پایه بست یک پایه بست دیگه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب و روی پایه ادغامی میام 8 تا پایه دوبل هم اینجا میبافم و به همین روش این الگو رو تکرارش میکنم. به این صورت ببینید 8 تا پایه دوبل هم که اینجا بافتم، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بست بافت رو تکرار میکنم، 1 پایه بست اینجا میزنم، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی ادغامی گوشه بافتم، ادامه میدم بافت رو با 12 تا پایه دوبل. به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم، آخر رج بیم بست میزنیم به همون ابتدای بافتمون و دیگه اینجا میایم نخمون رو قطع میکنیم، 1 زنجیره میزنم و اینجا دیگه میتونیم نخمون رو قطعش کنیم. به این صورت در میاد شکل بافتمون تا به اینجا و با رنگ بعدی ادامه بدیم. برای شروع رج پنجم میایم
با رنگ بعدی کارم رو شروع میکنم. یکی از این گلبرگ هایی که گوشه بافتم هست. خب بافت تکرار هست، همونطور که گفتم دیگه. 4 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 3 4 پایه رها. این پایه پنجم توی فضای قبلش. خب گندمیش نمیام، میام توی فضای قبل و نخم رو اینجا وصلش میکنم و 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. دوباره پایه دوبل ادغام میخوام ببافم روی 4 تا پایه بعد به صورت برجسته از زیر. 1 2 3 و 4. همه رو با هم یکی میکنم. گوشه بافتم هست، به خاطر همون یکی میشه. 1 2 3 4 5 تا زنجیره. بعد از دوبل آخر که بافتم درست تو فضای کنارش قبل از دوبل بعد یک پایه بست میزنم. میتونیم مارکر بدیم، اگه فکر میکنید گم نمیکنید احتیاجی نیست بدید. حالا من همینطوری میزنم به این صورت. خب و 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره میزنم. دوباره 8 تا پایه دوبل نیمه و یک ادغام. 4 تاش روی این گلبرگ هست که دارم میبافم. 4 تا روی گلبرگ بعدی. 2 3 و 4 نگه میدارم. میام دسته بعدی 4 تا پایه اول 4 تا دوبل نیمه. 1 از دسته دوم هستیم. 2 و 3 این هم 4. حالا 8 تا پایه دوبل نیمه دارم به اضافه اون زنجیره ها که روی قلابم هست. همه رو با هم یکی میکنم و یک ادغام. 1 2 3 4 5 تا زنجیره. بعد از پایه دوبل آخری که الان برای نیمه بافتم و یک پایه بست میزنم. خب این میشه شکل بافتم. حالا این رو باید ادامه بدم. دوباره میام روی 4 تا دوبل اینجا، 4 تا دوبل همین طرف، یک پایه ادغام. 2 3 4 5 تا زنجیره ابتدا میزنم و دور 8 تا پایه بعدی هر کدوم یک دوبل نیمه. 1 2 و 3 4. این 4 تا از این دسته که داشتم میبافتم یکی نمی کنم. روی دسته بعدی 4 تای اول. 1 2 3 و 4 که رو هم شد 8 تا. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره در فضای بعد از این دسته ادغام یک پایه بست. 1 2 3 4 5 زنجیره و میرسم به گوشه بافتم. 4 تا پایه دوبل نیمه. 1 گوشه دوم هستیم همونطور که گفتم. 2 3 و 4. همه رو با هم یکی میکنم. یک ادغام. 1 2 3 4 5 زنجیره. میام توی این فضا یک پایه بست. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و این 4 تا و 4 تای بعدی رو با هم هر کدوم یک دوبل برجسته از زیر نیمه و یک ادغام میزنم و این روش بافت رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. به این صورت رنج رو که به انتها رسوندیم 5 تا زنجیره آخر رو
میزنیم و میایم بست میزنیم درون اولین پایه‌ای که زده بودیم برای زنجیره. رج بعدی رو هم دوستان با همین رنگ ادامه میدم. مارکرم رو در میارم. این مارکر رو برای این میزنیم اشتباه نشه، یه جایی که قراره مخصوصا توی این رج ها قراره 12 تا باشه 8 تا باشه اشتباه نکنیم. 2 تا زنجیره میزنم. بافت همونطور که گفتم این الگو دیگه تکرار میشه. بیام روی ادغامی اولم و 12 تا پایه دوبل اونجا میبافم. 1 2 3 12 تا پایه دوبل که اینجا بافتم 1 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بستم 1 پایه بست میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. دوباره میام روی پایه ادغامی 8 تا پایه دوبل هم اینجا میبافم. 1 8 به این صورت 8 تا هم که اینجا بافتم 1 2 زنجیره میزنم. روی پایه بستم 1 پایه بست میزنم. 2 تا زنجیره دوباره تکرار میکنم. روی ادغامی گندمیش رو میگیرم 8 تا پایه دوبل هم اینجا میبافم. به این صورت 8 تا رو که بافتم 2 تا زنجیره که داشتیم رو میزنم. میام بست میزنم به بستمون توی رج قبل 1 2 زنجیره میزنم. دوباره میام روی ادغامی گوشه بافتم 12 تا پایه دوبل میبافم. یادمون نمیره توی گوشه ها 12 تا دوبل بافته میشه. روی ادغامی های وسط بافتمون حالا هر چند تایی که باشه 8 تا پایه دوبل بافته میشه. خب الان اینجا این 12 تا رو من کاملش میکنم و 2 تا زنجیره 12 تا رو بافتم 2 تا زنجیره زدم بست روی پایه بست رج قبلی 2 تا زنجیره میزنم و بافتم رو به همین صورت ادامه میدم. دوستان شما هر اندازه که دوست دارید کارتون بزرگتر بشه این پایه های ادغام وسطمون هستش که اضافه میشه. هر چقدر که اضافه بشه باز الگوی بافت همین هستش، تغییر نمیکنه. به همین روش اون رو ادامه میدم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم در آخر 2 تا زنجیرم رو زدم و به همون صورت میایم بست میزنیم به ابتدای رجمون 1 زنجیره میزنیم و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم و به این شکل کارمون میشه. خب برای شروع رج بعدی باید رنگ رو انتخاب کنید که بشه رنگ آخر کارتون، چون ما یک رج در واقع این رو الگومون رو میریم و رج آخر که بافت پای کوتاهمون هستش. هر رنگی رو که دوست دارید برای این کار انتخاب میکنید و بافت رو شروع میکنیم از مثل همون الگویی رو که داشتیم میبافتیم. شروع میکنیم از قسمت گوشه بافتمون 1 2 3 4 تا پای دوبل اول رها میشه. در فضای بعدش میشه پایه چهارم و پنجم. نخم رو وارد میکنم و 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و میام دور از اولین پایه دوبلم شروع میکنم. هر کدوم 1 پایه دوبل برجسته از زیر به صورت نیمه 4 تا پایه 1 2 و بافت رو تکرار میکنم توی این رج هم 3 و 4. چون گوشه بافتم هست همینجا همه رو یکی میکنم 1 ادغام میبافم 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. تو فضای بعد از آخرین پایه دوبل نیمه ای که بافتم 1 پایه بست 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و میام دور از اولین پایه شروع میکنم 4 تا پایه این قسمت 1
و 2 همون الگو رو پیاده میکنم. 3 4 تا پای دوبل نیمه اینجا دارم، یکی نمی کنم، 2 بار نخ سر قلاب میام توی 8 تای بعدی، 4 تای اول رو به همین صورت میگیرم، 1 2 و 3 و این هم 4. ببینید به این صورت همه رو با هم یکی میکنم و 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5. در فضای بعدی یک پایه بست، 1 2 3 4 5 تا زنجیره و این الگو رو تکرارش میکنم. ببینید تا به گوشه برسم. الان این الگوی 8 تاییامون شده 3 تا، 1 2 3، یعنی 4 تا اینجا، 4 تا اینجا، 4 تا اینجا، 4 تا اینجا. به همین صورت اون رو ادامه میدم. خب دوستان من این زلش رو به اتمام رسوندم. همونطور که میبینید الان این الگومون توی هر زل تبدیل شده به 3 تا قسمت. خب به این صورت آخر بافت رو که رفتم توی این زل، توی فضای بعدی یک پایه بست میزنم، 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. حالا تو گوشه بافتم هستم، پس تکرار میکنم. 4 تا پای دوبله برجسته از زیر نیمه و اون رو تبدیل میکنیم به یک ادغامی برای گوشه بافتمون. 1 2 و به همون روش بافت رو ادامه میدیم و 4. همه رو یکی میکنم، 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، میام توی حوض میخوام فضای بعدی یک پایه بست میزنم، 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره و تکرار میکنم. 4 تا اینجا، 4 تا اینجا، یک پایه ادغامی میبافیم و به همین صورت 2 تا بافت رو کامل میکنیم. بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم میایم بست میزنیم به ابتدای بافتمون. میخوام خودش بست بزنم به این صورت. بافت موتیفمون کامل شده. اگه به این اندازه میخواین، این سایز الان حدود 20 هاست، کامل شدهش هست 20 سانتی متر و دیگه نمیخوام ادامه بدم. شما اگر براتون این اندازه مناسب بود و نمیخواید ادامه بدید، پس بیایید بافت یه دور حاشیه هم بریم. میام با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم، یک زنجیره میزنم، توی همین فضا 4 تا کوتاه میبافم، 1 2 3 و 4. روی پای ادغامی گوشه 1 2 و 3 تا پای کوتاه هم اینجا می بافم. پس توی این رج در فضاهای 5 زنجیره‌ای 4 تا کوتاه، 1 2 3 4 پای کوتاه رها میشه، میام توی فضای بعدی 1 2 3 و 4 ادغامی رها میشه، در فضای بعدی 1 2 3 و 4. به همین روش این رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتم. روی ادغامی و پای کوتاه ها چیزی نمی بافم، فقط در فضاهای 5 زنجیره‌ای. اون رو تکرار کنیم تا گوشه. به این صورت تو همه فضاهام 4 تا پای کوتاه که بافتم، روی پای ادغامی گوشه که رسیدم 3 تا پای کوتاه یک جا می بافم، 2 و 3 و بافت رو ادامه میدم توی همه فضاهای زنجیره این 4 تا پای کوتاه، 1 2 3 4 و تکرارش میکنم. همونطور که گفتم این رج پایانی بافتمون هست. 1 2 3
و 4 به همین صورت. خب دور تا دور بافتمون اون رو کامل میکنیم، موتیف هامون رو میبافیم و میایم برای اتصال بافتمون.